سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین خوب و عالی باشید. ما در جزیره زیبای کیش هستیم در جنوب ایران و قراره که با هواپیما به شهر تهران بریم. اگر دوست دارید که در این سفر و در این مسیر همراه ما باشید، پیشنهاد میکنم که تا آخر این ویدیو رو ببینید و از ما حمایت کنید. اینجا فرودگاه بین المللی کیش هست، یکی از جدیدترین و زیباترین فرودگاه‌های ایران. پرواز ما با ماهان ایر هستش که یکی از بهترین ایرلایین‌های ایرانیه. ما هم بلیط هواپیمامون رو از سایت booking.ir رزرو کردیم که یکی از معتبرترین سایت‌های رزرو بلیط هواپیما و هتل هستش.
توی هواپیمایی ماهان یه همچین کاتالوگایی هست که میتونید استفاده کنید. اینجا مثلا تبلیغ booking.ir که گفتم ما بلیت هواپیما رو از این سایت رزرو کردیم، یا چیزای دیگه مثل حالا تبلیغ فروشگاه‌ها و مراکز تجاری که همونطور که دارید میبینید. یکی از بهترین جایی که میتونید تو این کاتالوگ استفاده کنید اینه که اطلاعاتی در رابطه با شهرهای مختلف ایران مثل تهران و مکانهای دیدنیش رو اینجا ببینید. اینجا اطلاعاتی در رابطه با خرم‌آباد گذاشته تو استان لرستان که به زبان فارسی هستش. آرامگاه زیبای حافظ و اینجا هم اطلاعاتی در رابطه با شهر شیراز. خیلی خوبه که این قسمت ها یا این اطلاعات رو توی هواپیما میتونن توریست ها داشته باشن، یا مثلا شهر کرد و طبس. این هم غذای ما در هواپیمایی ماهان که مرغ هستش با برنج که کیفیت خوبی داره، یک ماست. این هم بامیه هستش که فکر کنم به خاطر ماه رمضان بامیه رو گذاشتن. نون و نوشابه به همراه یخ که اگر خواستید استفاده کنید. این هم غذای ما در هواپیمایی ماهان. نمک و فلفل هم که داره. دوستان ما رسیدیم به فرودگاه مهرآباد بعد تقریبا 1 ساعت و 45 دقیقه پروازی که داشتیم. اینجا فرودگاه مهرآباد، میدونم خب خیلیاتون میشناسید، توی غرب تهران و فقط پروازهای داخل ایران از توی این فرودگاه انجام میشه. اگر پرواز خارجی داشته باشید باید برید به فرودگاه امام خمینی که در تقریبا 25 کیلومتری تهران هستش، از سمت جنوب. البته از اون فرودگاه باید پروازهای خارجی رو انجام بدین. اینجا فقط پرواز داخلی هستش.